چطور؟ چی شده؟ نه آقا، بس اون 200,000 تا که شد، من قول یه گردنبندو به همسرم دادم. 2-3 روز دیگه عروسی برادر دوستشه. آخه ناراحت بود دیگه. خیره. خیر چیه؟ وقتی قول دادی به قولت عمل کن. برای خانومت هم گردنبندو بگیر. چطوری آقا؟ حقوقمو که... آقا شمس رو صدا کن لطفا. وایسا. بله قربان. شمس 200,000 روپیه بریز به حساب آقا دانیال. نه تو حسابش نریز. 200,000 تا رو نقد بده باشه؟ تمام. پس مشکل حل شد.